سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. با 25مین ویدیو از سری آموزش اکسل در خدمت شما هستم. در این آموزش قصد دارم شما را با 4 روش اتصال متن‌های مختلف در سلول‌های مختلف اکسل آشنا بکنم. حتما این توابع کاربردی به کارتون خواهد اومد. اگر که به تازگی با اکسل آشنا شدین، به شما پیشنهاد میکنم که ویدیوهای مجموعه ما را از ابتدا تماشا بکنید که لینک پلیلیست رو در انتهای ویدیو و در کپشن زیر همین ویدیو براتون قرار دادم. جدیداً توصیه میکنم که پس از مشاهده هر ویدیو آموزش‌ها رو خودتون تو اکسل تمرین بکنید تا در خاطرتون بمونه. ممنونم. سلام و درود خدمت شما. در این آموزش میخوام بر 4 روش مختلف نشون بدم چطور میتونیم متون رو با همدیگه متصل بکنیم. اولین و ساده ترین روش دستور AND هستش. فرض کنید که شما نام و نام خانوادگی افراد رو میخوایم برای خودتون تو گزارش با همدیگه متصل کنید. برای این کار میتونید خیلی راحت تایپ کنید مساوی و سلول اولتون انتخاب بکنید. علامت AND رو که همون شیفت و 7 هستش میزنید و سلول دوم انتخاب میکنید و اوکی میکنید. میبینید که این به هم دیگه چسبید. اما چه مشکلی وجود داره؟ این که خب بعد یه فاصله بین نام و نام خانوادگی وجود داشته باشه. حالا شما اگر که تو همون اول که دارید سلولاتون رو تایپ میکنید یه دونه مثلا من الان اینجا یه دونه فاصله داده باشین، خود این درست عمل میکنه. اما من این کار اصلا توصیه نمیکنم. بعدا حالت برمیگردن چون بعدا جاهای دیگه به مشکل برمیخورید. راه حل چیه؟ راه حل اینه که وقتی شما دارین دستور رو تایپ میکنید بعد یه کاراکتر خالی هم در واقع اسپیس هم بهش معرفی کنید. یعنی بعد از اند اول که میزنید یه کوتیشن با میکنید، یه فاصله خالی کوتیشن رو میبندید و یه دونه دیگه اند میزنید که بین اینا یه دونه مساوی قرار میده. حالا شما اگه 100,000 تا هم رکورد داشته باشید اینو بکشید میبینید همه رو به طور اتوماتیک براتون خودش شناسایی میکنه و انجام میده. حالا اگر که مثلا از این ور سلول های زیادی داشته باشیم بخوایم من وصل بکنید، چاره ای نداریم که چون رنج رو این برنامه قبول نمیکنه. بعد اینجا حالا من بالا می‌نویسم که فرم قاطی نشه. بعد یکی یکی اون خونه ها رو با هم دیگه معین کنید، اند وسطشون بذارید و همونطور که میبینید همه رو من زدم و اینا رو با هم دیگه متصل میکنم. خب این هم در جای درست باید استفاده شه. روش دوم استفاده از تابع کانکتینیت هستش که همون معنی الحاق رو میده به هم چسبوندن و خیلی راحت میتونید شما اینو تایپ بکنید مساوی کانکتینیت که حالا راهنما هم میاره انتخاب میکنیم. خودش هم داره میگه تکست اول رو میگه بزنید و کاراکتر جدا کننده تکست دوم. من مثلا میذارم تکست اول و کاراکتر دوم تکست دوم و میبندم. این هم باز همون قضیه مشکل رو داره، یعنی اینا رو با هم دیگه میچسبونه و با هم روش هم حل میشه. یعنی شما اینجا یه کاراکتر جدا کننده دیگه میزنید، یه دونه فاصله بینش میدید، حالا فرق نداره هر چی که خواستید میشه خط و فاصله بدید، چیزی که مد نظر شماست و این اصلا جدا میکنید. باز همینم برای هر چند تا سلول باشه همونو براتون انجام میده و تکرار میکنه. حالا اگه بخوایم مقادیر زیادی رو با هم دیگه وصل بکنید، این هم باز دوباره مثل همون حالت اند براتون می‌نویسم که ببینید. این هم امکان اینو نداره که رنج قبول کنه، مثلا بگید این رنج رو با هم دیگه وصل بکن. بعد یکی یکی اینا رو انتخاب کنید، فقط با کاراکتر جدا کننده بگید کدوما رو میخوام با هم دیگه متصل کنم و در آخری هم که اندازه میماندن. اینم به همون روش اینا رو با هم وصل کرد. نکته‌ای که وجود داره این تابع کانکتینیت تا در واقع قبل از ورژن 2019 استفاده میشد. همچنان شما توی 2019 میتونید استفاده کنید، ولی ممکنه که توی ورژن بعدی این دستور برداشته بشه و برای همین توصیه میشه که از جایگزین جدید اون که کانکت هست، یه جوری اسمش هم خلاصه شده همون هست، از این استفاده بکنید. علاوه بر این تابع جدید امکان تجمیع کردن با استفاده از یک محدوده سلولار هم به شما میده. حالا من این اول در حالت عادیش تایپ میکنم کانکت اوکی. سلول اول میگول گفتیم که بعد یه فاصله جدا کننده هم بهش بدیم که
ترکیب نشه با هم، سلول دوم و اینتر و این انجام دادیم. که اینم میگم اگر که باز دوباره فرمول رو بزنید دبل کلیک کنید برای همه خونه های زیری هم اعمال میکنه. حالا نکتهش اینه که من اینجا برای شما نشون دادم که چقدر راحت میتونیم اینو در حالت تجمیعی هم استفاده کنیم. مساوی با کانکت. خب محدوده اول محدوده تا آخر محدوده رو انتخاب میکنیم، پرانتز میبندم. میبینه خیلی ساده خودش همین رو با هم وصل کرد. البته دیگه در این حالت خب اینا رو با هم میچسبونه و اون کاراکتر جدا کننده رو اینجوری نمیتونید بهش معرفی بکنید. و میرسیم به روش چهارم، تابع مورد علاقه خودم، تکست جوین که اسمش هم مشخصه، یعنی متن رو با هم دیگه وصل میکنه و البته قابلیت زیادی به شما میده. اول اینکه برای حالت معمولی خودم من این استفاده میکنم، میزنیم که مساوی تکست جوین و وقتی که انتخاب کردین خود راهنما داره میگه این 3 تا ورودی داره. یکی دلیمیتر که در واقع کاراکتر جدا کننده است. دیگه اینجا خود مشخص میکنیم که چی میخوایم با اون کاراکتر جدا کننده باشه. من از همین اول یه دونه فاصله خالی رو میزنم. کاراکتر جدا کننده رو میزنیم. میگه آیا اگر خونه های خالی داشتین، حالا برای تعداد خونه های زیاده بهتون میگم، دیگه 2 تا خونه داریم که معنی نداره. یا اگه خونه هایی که انتخاب کردین در واقع خالی هم بینش بود، اون رو اجنور بکنه یا نکنه. که شما همون طول رو معمولا انتخاب میکنید که اونو نادیده بگیره. و بعدش میگه حالا متنات رو انتخاب کنید. هم میتونید دونه دونه انتخاب بکنید، هم میتونید محدوده انتخاب کنید. من دو حالتش رو بهتون نشون میدم. اول به صورت معمولی و میبندیم اینو. من اشتباها اینجا بین 2 تا سلول به جای کاراکتر جدا کننده به علاوه زده بودم، برای همین ایراد گرفته بود. خب میبینید که کارا راحت انجام داد، ولی قسمت قشنگترش برای حالت تجمیعی شه که حالا مثلا 10 تا 20 تا 30 تا سلول رو میخوایم قاطی کنیم با هم دیگه. میزنم مساوی تکست جوین و کاراکتر جدا کننده رو مثلا این سری میزنم خط فاصله. و خاطرتون باشه شما هر وقت هر جا میخوایم متن تایپ کنید از جانب همین خط فاصله و داخل گیومه باشه حتما، مگر نه که ارور میده. و حالت دومیش هم که باز رو همون طول قرار میدیم. و حالت بعدی میگه خونه ها رو انتخاب کنید. من همه این 5 سلول رو با هم دیگه انتخاب میکنم، پرانتز میبندم. میبینید که خیلی قشنگ همه رو با هم دیگه وصل کرد با همون کاراکتر خط فاصله که مد نظر ما بود. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو با ما همراه بودید. آموزش‌های ما ادامه داره، پس حتما کانال رو سابسکرایب بکنید تا اونا رو از دست ندید. پیشنهاد میکنم آموزش‌های قبلی ما رو هم نگاه بکنید که یکی دو تا رو براتون اینجا قرار دادم و خوشحال میشم که کامنت های با ارزش خودتون رو در زیر ویدیو برام قرار بدید. شاد باشید. خدا نگهدار.